وقتی یگان حقوقتون پایمال میشه کجا مراجعت میکنید؟ میدونه کجا مراجعت کنید؟ حکومت ده. باز کدام اداره ها؟ چیز دموکراتی حقوق حزب خلقی دموکراتی. در این سال بود حقوق انسان برابر حقوقی باشه در تاجیکستان. دیگر رو خود شما میدونید وقتی حقوقتون پایمال شود کجا مراجعت کنید؟ ارگان های دخالتدار حکومت از زنده هستند، همش هستند. با فکرتون همین سال باید چی کارا کرده شود؟ همین سال معرفت حقوقی چی میتید به شهروندا؟ معرفت حقوقی چی میفهمید زیر همین معرفت حقوقی؟ نمیدونم. اگر حقوقتون پایمال شد شما میدونید کجا مراجعت کنید؟ کدام نهاد از شما حمایت کند؟ کجا؟ حقوق دولت وزارت کارهای داخلی اونجا مراجعت میکنیم فجم برای حقوق پایمال کردن. این یک پرسش سریراهی بود که ساکنان مفهوم معرفت حقوقی را چگونه میفهمند و در صورت پایمال شدن حقوقهایشان به کدام نهاد مراجعت کنند. احد صادقوف، یک مسئول اداره وکالتدار حقوق انسان در تاجیکستان میگوید دانش ناکافی حقوقی اهالی سبب گشت تا 2024 سال معرفتی حقوقی اعلان شود. یکی از کمبودی‌های اساسی شهروندان ما نه تنها در داخل جمهوری بیرون از جمهوری در دیگر دولت‌های خارجی نیز آن همین میباشد که معرفت حقوقی آنها ناکفایه میباشد. آنها نه در داخل جمهوری و نه در بیرون از جمهوری از حقوق و آزادی‌های خود آگاه نیستند و ببینید با چگونه مشکلات خصوصا مثلا امروزها که مهاجرت مهنتی خیلی اوج گرفته است، هزار شهروندان ما به دولت‌های خارجی میروند، ببینید آنها با چه مشکل‌ها دچار میشوند فقط به همان خاطر که آنها معرفت حقوقی کافی ندارند. نماینده اداره وکالتدار حقوق انسان بر این است که سال معرفت حقوقی به سطح دانش یوریدیکی اهالی مساعدت خواهد کرد. و چه خیلی که امروز ما برنامه تعلیم در سایه حقوق انسان رو در دانشکده ها، در مکتب های میانه، در مقامات حفظ حقوق، در قسم های حربی، در بین مقامات سودی و دیگرها عملی کرده ایستاده این همین سال معرفت حقوقی نیست باید که فراگیر تمام جامعه باشد و یک تکان تازه باید بخشد جهتی پیشبردی حقوق و آزادی‌های انسان در جمهوری تاجیکستان. اما حقوق شناسان میگن اعلان چنین سال در صورتی میتواند نتیجه دار باشد که خود شهروندان نیز به شناخت حقوق‌های خود تلاش کنند، زیرا گسترش دانش‌های حقوقی تنها با معرکه‌های معین به دست نمی‌آید. البته امکان پذیر است اگر به برنامه کورس‌های کوتاه مدت وارد کرده شده باشد. با برآمدها، کنفرانس‌ها و دیگر غیر چوره‌بینی‌ها البته این همش خوب است ولی به مقصد نهایی رسیدن بسیار مشکل است. نامگذاری سالها برای رشد این یا آن ساحه در تاجیکستان تا حالا نتیجه‌های نظررس داده است. ولی با گفته یکی از همصحبتان سریراهی ما، معرفت حقوقی میتواند بیشتر با نمونه‌های برجسته رعایت حقوق انسان و دادگاه‌های عادل و مستقل گسترش پیدا کند، چیزهایی که الحال در تاجیکستان با مشکل روبرو هستند.